الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أهل التوحید الله سبحانه و تعالی همتون را حفظ بکند. با فضل و کرم و نعمت الله سبحانه و تعالی امروز اولین حلقه از کتاب فرض العین که نویسنده‌اش ابو محمد مدنی حفظه الله علامه خراسان و مجدد در خراسان می باشند آغاز میکنیم. الحمدلله که الله برای ما اجازت داد که وقت داد که این کتاب بزرگ را شرح بدیم. بنده ضعیف و ناتوان و الله قوی داریم و الله قویمون بزرگمون بر ما اجازت داد وقت داد که شروع بکنیم به شرح دادن این کتاب بزرگ. فرض عین یعنی عمل هایی که به هر یک انسان مسلمان فرض است و بدانید که آن فرض هایی که برای مسلمان هم فرض است برای کافرها هم فرض می باشد. بارک الله فیکم. و این کتاب بزرگ را امروز انشالله شرحش را آغاز میکنیم که نویسنده این کتاب ابو محمد مدنی حفظه الله علامه خراسان می باشند که دانشگاه مدینه منوره را ختم کردند و از آوان کودکیشون به تعلیم دین یعنی پرداختند و همه من شما آگاه هستیم که این انسان چه هستند و کی هستند. بارک الله فیکم. و این کتابی که نوشته شده است الله همتون را حفظ بکن. فرض عین از دیدگاه اهل سنت و الجماعت. شاید در تاجیکستان همه من شما دیدگی است، مثلا میدانیم که یک کتابچه است که فرض عین میگن، اما در آنجا آواز را بزنید دیگرها. و فکر میکنن که مردم یعنی در همون کتابچه همه فرض عین وجود دارد، یعنی در همون کتابچه چیزی که آمده است اگر همون رو بکنی تمام فرض ها رو یعنی به جا آوردی. اما اینچنین نیست. در اون کتابچه درباره لا اله الا الله، درباره اصل دین یعنی معلومات وجود ندارد که تا اینکه از او خوانده یعنی بهره ببری. و این فرض عین کتاب رو منتشر بکنید، بخونید، به فرزندانتون تعلیم بدید، به یعنی یار دوستانتون توصیه بکنید که این کتاب بزرگ راه گمگرده ها رو راهشان را نشان میدهد و آن عمل هایی که فرض است برای آنها میفهماند. باذن الله سبحانه و تعالی ان شاء الله شرحش رو شروع میکنیم. و امروز اولین چیزی که شرح میدیم این مقدمهش میباشد. چرا بنده کمی میخوام که یعنی مقدمهش رو شرح بدیم؟ زیرا که این آیت هایی که در مقدمه آورده شده است بسیاری از مثلا دعوت کنندگان گمراه این آیت ها رو میخونند و خودشون هم از این آیت های معانیش بیخبر هستند و مردمی که اینها رو گوش میکنن بیخبر هستند. سبب اینکه گوینده این آیت ها و در خطبه هایشون خواننده این آیت ها خودشون از این آیت بیخبر هستند و به دیگرها هم که نفهمیدند و نفهماندند. تا اینکه کمی باشد هم برای برادرها بیان میکنیم. بارک الله فیکم. بسم الله الرحمن الرحیم. مقدمه. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله واصحابه ومن والاه. اما بعد. همانا حمد و ثنا و شکر الله را حمدش میگوییم و از او طلب کمک مینماییم و تنها از او طلب مغفرت مینماییم و پناه میبریم به الله از بدیهای نفسمون و از بدیهای عملهایمون. هر کسی را که الله هدایت نموده است گمراه کننده وجود ندارد و هر کسی را که الله گمراه کرده است هدایت کننده وجود ندارد. پس بدانید صادق ترین و راست ترین کلام این کلام الله سبحانه و تعالی است
و بهترین راه و منهج و برنامه زندگی این حد و منهج و راه محمد صلی الله علیه و سلم است. همه این عملهای نو پیدا شده که بر دین نسبت داده می شود بدعت است. تمام بدعت ضلالت و گمراهی است و تمام ضلالت و گمراهی عاقبتش نار جهنم است که در اینجا ترجمه یعنی حدیث رو ذکر کردن که در مسلم روایت می شود که کل بدعت ضلاله و کل ضلالت فی النار، یا که من عمل عملا لیس علیه امرنا فهو رد، که همه بدعت گمراهی است و همه گمراهی هر نموده نباشد گمراهی انسان رو به نار آتش جهنم میبرد. اگرچه این گمراهی در تکفیر مسلمان ها باشد. خوارج ها چرا کلاب النار شدند؟ چرا که بارک الله فیکم به خاطر اینکه گمراهیشون این است که تکفیر میکنن مسلمان ها رو بغیر دلیل. چگونه ای که در زمان علی رضی الله عنه خوارج ها تکفیر کردن علی رضی الله عنه رو، در حالی که علی رضی الله عنه به یگان شکننده های از اسلام واقع شده نبودن و عمل کردشون از روی قرآن و سنت بود. و امروز هم راسخیه و دیگرهایی که اهل توحید رو تکفیر میکنن بغیر دلیل، یگان دلیل ندارن، اینها هم گمراه هستند. چرا که از راه و حد و منهج رسول الله صلی الله علیه و سلم کشیده بیرون شدن و انسان هایی که عملشون کفر نیست، اگر چی شاید خطا باشد اما به کفر اکبر نرسیده است که آنها را از ملت خارج بکنی، اینها خارج میکنن و شرم هم نمیکنن و دلیل هم پیش کرده نمیتوانن. الله سبحانه و تعالی اینها را هدایت میکنه. و بدعت گفته، وقتی که بدعت گفتیم در حال الان برای شما شاید بارک الله فیکم مدخلی ها، آزری های پلید که خودشان رو به سلف نسبت میدهند، در حال میگن که مثلا مسئله های عمل های جسمانی، نماز، سه دعا و اینها رو بیان میکنن. و اما بدعت اینها که بدعتشون بدعت کفری شرکی است، زیرا که سلف و خلف یگان مشرک رو مسلمان نگفته بودن. اینها بدعت مکفره که دارن تکفیر نکردن مشرکین و یا که بد دیدن تکفیر، از این سخن نمیگن، زیرا که بدشون از این عمل ها میاد. و اما در مسئله فروعات اینها همچنین گپ میزنن که بارک الله فیکم با شدیدترین حال، اما در کفر شرک با تبسم، با موالات با مشرکین با تبسم موالات میکنن و این بدعت بزرگ است. این بدعتی که جهنم به میبرد و در جهنم ابدی باقی میمانند شما را. و تکفیر اشعری ماتریدی ها مسلمان ها را به خاطر توحیدشون. بارک الله فیکم. زیرا که این ناپیدا است، این چیزهای ناپیدا است. و الله سبحانه و تعالی می فرماید اعوذ بالله من الشیطان الرجیم یا ایها الذین آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. ای آنانی که ایمان آوردید، ای آنانی که موحد شده اید، کفر بالطاغوت ورزیدید، یگانه عبادت الله را اقرار کرده اید و با پیامبر صلی الله علیه وسلم ایمان آوردید، به باید و شاید به قرآن و سنت به فهم سلف امت ایمان آوردید، از الله بترسید و تقوا را پیشه نمایید. از الله بترسید، ناحقانه مسلمان ها را تکفیر نکنید و با جان مسلمان ها ظلم نکنید. از الله بترسید. ترسیدن از الله این است که پایبند به قرآن و سنت باشید. قرآن و سنت یک چیز رو سفید گفت باید سفید بگوید، سیاه گفت باید سیاه بگوید. و
یک عمل رو بگفت که این گونه عمل بکنید، به گفته قرآن و سنت باید عمل بکنید. این تقوا است و این ترس الله است و از الله بترسید، یعنی ناحقانه تکفیر نکنید و از الله بترسید، موالات با کفار و مشرکین نکنید و از الله بترسید، حق موحدین را نخورید. تقوا را پیشه نمایید و شما وفات نکنید مگر هم در حالتی که شما مسلمان هستید. ایمان به الله آوردید. اکنون بعدی که ایمان به الله آوردید، از الله بترسید، از اینکه به کفر و شرک واقع میشوید، از اینکه حق مسلمان ها را میخورید، از این بترسید از الله و به نهی کرده های الله سبحانه و تعالی دست میزنید، بترسید از این. نمیرید مگر در حالتی که شما مسلمان باشید، یعنی همچنان بمیرید که، یعنی در حالت توحید، در حالت کفر به طاغوت داشتن، در حالتی که شما مسلمان هستید، در حالتی که شما پرهیزگار شدید. از چی پرهیز کردید؟ از گناهان، از کفر شرک، از ناحقی، از ظلم و در توحید هستید و یگانه الله را میپرستید، کفر به طاغوت دارید. اگر شما در اول کفر به طاغوت داشتید، در اول مسلمان شده بودید، اما انا همین را نگاه نداشتید، به یکی از نواقض های اسلام گرفتار شدید، شما مشرک میمیرید. برای همین الله گفته است که ولا تموتن الا وانتم مسلمون، نمیرید مگر اینکه در توحید باشید. نمیرید یعنی شما همه وقت در حالت هوشیاری باشید که بعد به نواقض اسلام گرفتار شده، به شکننده های اسلام گرفتار شده نمیرید، بلکه این را سخت بدارید که مسلمان بمیرید و بی‌پروایی نکنید به کفر شرک. کفر شرک را اینگونه نگاه کنید که گویا که به آتش جهنم میروید. ولا تموتن الا وانتم مسلمون، این یک مهربانی الله است، وصیت الله بر مسلمان ها است که نگاه بکنید. مادرم، اگر مادرت به یگان جا فرستنده است میگد فرزندم دزدی نکن، حق کسی نخور، کسی را دشنام نکن، چرا غمخوری میکنن؟ درست. و الله هم که رحمان و رحیم است و برای شما گفته است که ای پیروان رسول الله صلی الله علیه وسلم، نمیرید بگر مسلمان و در توحیدتون ثابت باشید، توحیدتون ترک نکرده بمیرید. الله گفته است. بارک الله فیکم. و در دیگر آیات الله می فرماید، این آیتی که گفتیم سوره آل عمران آیت 102 بود. یا ایها الذین آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سدیدا، ای کسانی که ایمان آوردید، موحد شدید، یک تا پرست هستید، قولا و قولوا قولا سدیدا، بگویید قول سدید را. قول سدید چی است میدونید؟ بزرگترین قول سدید لا اله الا الله است. انا همین رو بگوید، الله و قولو بگوید، یعنی الله گفته است که کفر به طاغوت ورزید و تکفیر مشرکین بکنید و یگانه اله بودن مرا اقرار و تصدیق بکنید و یگانه مرا عبادت بکنید و در توحید ربوبیتم، الوهیتم و اسما و صفات مرا اقرار بکنید، در توحید حاکمیه مرا اقرار بکنید و بگوید انا همین رو. انا من قول سدید، انا من گفتن لا اله الا الله است، یعنی گفتن این است که فمن یکفر بالطاغوت، من به طاغوت‌های خبیث کافر شدم و به الله ذوالجلال یگانه هم که در بالای عرش است، دست دارد و پای دارد و چشم دارد و میشنود و سخن میکند با آواز، من به انا همون ایمان دارم. انا همین را بگوید و نگوید چرا کفر شرک را نگوید. و قولوا قولا سدیدا، بگوید لا اله الا الله، بگوید
وقتی که شما همیشه حق را گفتید، همیشه لا اله الا الله را گفتید، بعد از این الله چیکار میکنه؟ یصلح لكم اعمالكم و یغفر لكم ذنوبكم و من یطع الله و رسوله فقد فاز فوزا عظیما. الله اکبر. پس از این الله سبحانه و تعالی عملهای شما را صالح میکنه. میخواهید که اصلاح بشوید عملهایتون؟ میخواهید که شما دوست داشته الله سبحانه و تعالی باشید؟ میخواهید که الله سبحانه و تعالی گناهان شما را ببخشد؟ میخواهید که الله از گناهان شما را پاک کند، اصلاح بکند؟ و قولوا قولا سدیدا. بگوید. الله شرط گذاشته است. به خاطر چی؟ به خاطر یعنی اصلاح شدن عملهای شما. عملهای شما رو برای اصلاح کردنش الله گفته است که شرط همین که قولوا قولا سدیدا، همیشه حق را بگویید، یعنی لا اله الا الله را بگویید و بعد از این گناهانت را میبخشد. و هر کسی که اطاعت از الله و رسولش کرد فقد فاز فوزا عظیما، به تحقیق که برد و فایده بزرگ کرده است. انا که شما به شاید سوال، هر کسی که قول سدید رو نگفت، یعنی لا اله الا الله رو نگفت، پایبند نشد به لا اله الا الله، آیا او رو عملهاش اصلاح میکنه؟ و کسی که عملش اصلاح نشد او در بدی است، او بی‌آداب‌ترین انسان است. مشرکین به همین خاطر بی‌آداب‌ترین انسان ها هستند. چرا که یصلح لكم اعمالكم، کی عمل انسان صالح می شود؟ کی عمل انسان رو الله صالح میکند؟ پس از اینکه قول سدید گفت. قول سدید یعنی لا اله الا الله، قول حق، انسان رو وادار میکند که تقاضای لا اله الا الله انسان رو وادار میکند که به عملهای صالح چنگ زند، به عملهای صالح، به توحید، به یکتاپرستی الله و به معصیت الله چنگ نزند، تکفیر مشرکین بکند، براعت بکند. پس از این گناهان انسان ها رو الله میبخشد. و الله هم میگوید اولین شرط لا اله الا الله این چی است؟ الله میگوید فعلم انه لا اله الا الله، بدان، بیاموز، بفهم که نیست معبود بر حق بجز الله، و استغفر لذنبک. شرط را گذاشت و در اینجا هم در این آیت بزرگم الله گفته است که شرط اصلاح شدن عملهای تو، الله عملهای تو را همان وقت اصلاح میکند و گناهان تو را میبخشد که و قولوا قولا سدیدا، بگوید قول حق را، یعنی بگوید لا اله الا الله را و عمل بکنید. اما اشعری ماتریدی ها و جهمی ها میگن که هر کسی که لا اله الا الله را نگفتم او مسلمان است، و در حالی که الله گفته است که بگوید لا اله الا الله را. بارک الله فیکم. و در دوامش الله میگه که و من یطع الله و رسوله فقد فاز فوزا عظیما، هر کسی که اطاعت از الله و رسول الله میکند به تحقیق که برد و فایده بزرگی کرده است. اکنون سوال، کسانی که به قرآن و سنت اطاعت از الله و رسولش نمیکند آیا آنها فایده میکند؟ آیا اشعری ماتریدی ها، مدخلی ها، حزبی ها، اوزیری ها فایده بزرگی میکنند؟ آنها فایده به دست میبرند؟ یعنی آنها ثواب میگیرند؟ ثواب نمیگیرند آنها. چرا که چه کسی الله گفته است که در اینجا و من یطع الله، هر کسی که اطاعت از الله کرد و رسولش و اطاعت همچون رسول الله را کرد بعد فایده بزرگی میکند. تا این زمان نمیکند. اما مدخلی ها تکفیر را انکار میکنند، به قرآن منکر شدند. و حزبی ها آیا آنها دعوتشان این است که مردم به قرآن و سنت چنگ زدن، حاکم مردم قرآن و سنت باشد، یا که دعوتشان شب روز این است که به قانونهای ساخته بافته خودشان برآورده اشان یعنی پایبند باشند مردم؟ از این میباید که از این آیت فهمیده می شود که حزبی ها، اشعری ماتریدی ها و مدخلی ها و آزری ها آنها به فضل بزرگ نایل نمی گردند، آنها در زیان هستند، در زیان هستند.
برای فضل بزرگ، برای جنت به نویل گشتن، رضای الله به بالای تو آمدن، بارک الله فیکم، تو باید چیکار بکنی؟ اطاعت الله و رسولش بکنی. الله و رسولش چه امر کرده است؟ الله و رسولش میگه که این الحکم الا لله، همه حکم از آن الله است. اما حزبی ها چی میگن؟ حزبی ها میگن که حکم میتواند که بشریت هم برارد، حکم به ساخته کبیری شب روز دعوت میکند که بیاید این مردم تاجیکستان به قانونهای ساخته بافته من اطاعت بکنید و انا همین راه شما رو نجات میدهد. و میگوید که قرآن ضرور نیست در تاجیکستان ما، یگان شریعت ضرور است، به همه شریعت منکر شده است. حزبی های بی ایمان، بارک الله فیکم. و اینها دعوت میکنند. الله میگه که فین تنازعتم فی شیء فردوه الی الله و الرسول، اگر در بالای چیزی خلاف کردید، الله دعوت میکرد که باز بگردانید به قرآن و سنت. اینها میگه که بیایید نه قرآن رو سوی بگذارید، بیایید به بافته ساخته برآورده ما باز بگردانید. آیا اینها اطاعتکار الله هستند؟ نه، اینها ظالمین هستند. آنها کسانی که از اطاعت الله بیرون شدند و به قرآن کافر شدند و اینها به فضل بزرگ نائل نمیگردند. این مدخلی، این کسانی که فریب مدخلی رو خوردی و عقیده جهم بن صفوان رو، بشر المریس رو در زمین منتشر میکنه، از الله بترس. تو اطاعت الله رو نکرده استاده، اطاعت بندگان کافر شدهش رو، کسانی که بندگی از بندگی الله سرکشی کرده و بندگی شیطان رو قبول دارن، آنها رو کرده استاده. و ای کسایی که از پشت این حزبی های پلید میدوید، شب و روز در برنامه هاشون اشتراک میکنید، از الله بترسید. راه اینها راه شیطان است و راه مسلمان این است که اطاعت از الله و رسولش شود، حاکمش قرآن و سنت باشد. اما بعد اهل توحید، الله به شما برکه بدهد و توفیق فهم صحیح را که موافق فهم سلف صالح است به شما نصیب گرداند. الله سبحانه و تعالی می فرماید فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدِ اهْتَدَوْا وَإِنْ تَوَلَّوْا فَإِنَّمَا هُمْ فِي شِقَاقٍ فَسَيَكْفِيكَهُمُ اللَّهُ وَهُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ. اگر ایمان بیاورند به مانند آنچه که شما ایمان آوردید، به او به تحقیق هدایت می‌یابند. اما اگر روی گردانند همانا که آنها در اختلاف هستند، الله کفایت کننده شماست، همانا که او شنوا و بیناست. سوره بقره آیت 137. این آیت دلالت میکند که ایمان ما باید به مانند ایمان صحابگان رضی الله عنهم اجمعین باشد. دینداری ما، اعتقاد ما، عملهای ما مثل صحابگان، شاگردان رسول الله صلی الله علیه وسلم باشد. هر کسی که ایمانش مثل ایمان صحابگان نیست، پس او گمراه است. الله اکبر. آیا اشعری ماتریدی ها فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدِ اهْتَدَوْا، اگر ایمان بیاورند به مانند آنچه که شما ایمان آوردید، به او به تحقیق هدایت می‌یابند. آیا ایمان اشعری ماتریدی ها مثل ایمان ابوبکر صدیق است یا که ضد ایمان ابوبکر صدیق است؟ ابوبکر صدیق وقتی که رسول الله صلی الله علیه و سلم از دنیا میگذرند، وفات میکنند، همه در یعنی غم و اندوه است و عمر شمشیرش رو کشیده از خلافش، گفته است که هر کسی میگوید که رسول الله از دنیا گذشتند، وفات کردند، سرش رو میزنند و خیلی غمگین هستند. ابوبکر صدیق به منبر میبرند، میگویند که ای صحابگان، ای دوستداران رسول الله، گوش بدهید.
کسانی که الله یگانه را که در بالای آسمان است حی و قیوم است میپرستد بداند که زنده است. و الله را در آسمان میگویند ابوبکر صدیق رضی الله عنه و میگویند که هر کسی که محمد رسول الله را میپرستید بداند که وفات کرده است. و عمر به خود میگویند یگانه زنده ماننده در این دنیا ابدالابدین الله است و همه چشنده مرگ است. کل نفس ذائقه الموت، همه نفس چشنده مرگ است. اما ابوبکر صدیق وجه الدلیل از این چی است؟ ابوبکر صدیق میگویند که الله در بالای آسمان است. اشعری ماتوریدی میگوید که الله در همه جا است، یا الله نه در آسمان است نه در زمین است. آیا ایمان اینها مثل ایمان ابوبکر است که اینها هدایت یافته باشند، یا که اینها ضد ایمان ابوبکر صدیق هستند؟ بلکه ضد ایمان ابوبکر صدیق است. و اکنون نگاه بکنید برادرهای این جهمی ها، اشعری ماتوریدی ها، این آزیری های زمانه ما، مدخلی ها و حزبی های پلید و سلف ابو حنیفه رحمه الله گفتند که هر کسی که اعتقاد نداشته باشد که الله در آسمان است، در بالای عرش است، کافر است، اگرچه جاهل است. جهلش هم عذر نیست، تکفیرش کردن. امروز مدخلی ها، آزیری ها میباید و میگوید که این منکران قرآن را میگد اینها مسلمان هستند. و سلف گفتند که من لم یکفر الجهمیه کفار، جهمی ها کافر هستند. هر کسی که جهمی ها را بعد فهم پیدا کردن و علم پیدا کردن تکفیر نمی کند، خودش هم کافر است. و الله میگوید که قرآن کلام من است، قرآن کلام الله، و الله با موسی صحبت کرده است، با آواز صحبت کرده است. و اشعری ماتوریدی میگه که نه، بلکه موسی با الله صحبت کرده است. و منکر آواز الله، صدای الله، کلام الله را مخلوق میگویند. و سلف امتی من شما، بابای من شما ابو حاتم الرازی، ابو زرعة الرازی گفتند که القرآن کلام الله، قرآن کلام الله است. من قال القرآن مخلوق فهو کافر. هر کسی که میگه که قرآن مخلوق است او کافر است. و هر کسی که این قرآن مخلوق گفته رو بعد علم پیدا کردن تکفیر نمی کند فهو مثلهم، و مثل این کافر هست. اما امروز اشعری ماتوریدی ها آیا مثل صحابگان ایمان آوردن به قرآن؟ آیا مثل سلف امت ایمان آوردن که اینها هدایت یافته باشند؟ اینها در گمراهی هستند. و برادران اینها هم کسانی که اینها را از جمله مسلمان ها میگویند مدخلی ها و آزیری ها و حزبی ها و تمام فرقه های گمراه هم مثل انمین ها کافر هستند. زیرا که بابای من شما ابو حاتم الرازی، ابو زرعة الرازی این عقیده را از 3000 علمایی که در تمام شهر و ناحیه ها بودن که آنها سفر کرده بودن، از یک شهر نه، از 3000 علما و هزارهای دیگر علمای دیگر این اعتقاد را بیان میکنن. و اما امروز مدخلی ها، کافرهایی که به قرآن کافر شدن آنها را مسلمان میخوانند و سلف من شما آنها را کافر گفتند و آنها را کافر نگفته را آنها هم را کافر گفتند. زیرا که یهود و نصارا هم به قرآن کافر شد که آنها را کافر گفتند. یهود و نصارا بود که در توحید و در یکتاپرستی بودند. بعد پیامبر صلی الله علیه و سلم آمدن به پیامبر ایمان آوردند و الله میگه که اینها به 2 برابر اجر داده می شود. هم اجر این که به موسی علیه السلام ایمان آوردند و هم به پیامبر ایمان آوردند. و آنها را الله کافر گفت به سبب شرکشون و به سبب اینکه به پیامبر ایمان آوردند، تصدیق نکردن آن چیزی که پیامبر آوردند. و امروز اشعری ماتوریدی هم تصدیق نکرده است آن چیزی را که پیامبر صلی الله علیه و سلم در قرآن آوردند و آن چیزی که گفتند. و تکفیر اشعری ماتوریدی ها به پیامبر صلی الله علیه و سلم و به تمام پیامبران میرسد. اینها الله گفت که فین آمنو، اگر شما آمنو ایمان آوردید، یکتا پرست شدید، موحد شدید،
همین یکتا پرستیتون مثل ابو جهل و ابو لهب نباشد. یعنی مثل ابو جهل و ابو لهب نگوید که ما در یعنی ملت ابراهیم هستیم. ابراهیم حنیف بودن، مسلمان بودن، حنیفا مسلما و ما کان من المشرکین. ابراهیم علیه السلام حنیف بودن، یکتا پرست بودن، از جمله مشرکین نبودن. و مشرکین هم میگفت که ابراهیم ما در ملت ابراهیم هستیم و ایمانشون ایمان گمانی بود. و برای اینکه ایمانت ایمانی گمانی نباشد، ای هم قوم من، ای هم زبان من، ای کسی که زبان من رو میفهمی، باید ایمانت کدام وقت میفهمی که ایمان تو ایمان گمانی نیست. فین آمنو بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا. باید ایمانت مثل ایمان صحابه باشد. باید آن چیزی که قرآن گفت که این گونه ایمان داشته باشید، طاغوت ها رو تکفیر بکنی، باید تکفیر بکنی. بعد مثل صحابه ایمان آورده. اگر ایمانت مثل ایمان صحابه، یعنی اعتقادت مثل اعتقاد صحابگان نشد، تو گمراه هستی، تو در راه جهنم هستی. در دوام الله میگه و این تولوا، اگر کسی از آنها روی گردانید، یعنی مثل صحابگان ایمان آوردن به نه آورد روی گردانید. صحابگان گفتن که الله در بالای عرش است. رسول الله صلی الله علیه و سلم جاریه را پرسیدن که این الله، در کجاست الله؟ جاریه گفتن که فی السماء علی السماء علی العرش، در بالای آسمان است، در بالای عرش است. امروز اشعری ماتریدی آمده از این گفته رسول الله صلی الله علیه و سلم و از این تصدیق رسول الله صلی الله علیه و سلم روی میگردن. الله خودش را گفت که الرحمن علی العرش استوى، ای وارتفع و صعد و استقر. الله گفت که رحمان به بالای عرش استوا کرد. استوا به معنای استقرار است، علا است، بالای بالا شدن است. و اما اشعری ماتریدی صوفی ها آمدن منکر شدن، روی گردانند. و این تولوا، اگر آنها روی گردانیدن از اینکه مثل شما صحابگان و مثل شاگردان صحابگان ایمان آوردن، چگونه که رسول الله آموزاندن، از این روی گرداند، فانما هم فی شقاق، بدتحقیق که آنها در اختلاف بزرگ هستند، یعنی آنها در گمراهی هستند. فسیکفیکهم الله، اما الله کفایت کنندگان شما است. الله کفایت کنندگان مؤمنین هستند. شما را الله دفاع میکند و به الله به خاطر که مثل صحابگان، مثل شاگردان رسول الله صلی الله علیه و سلم، مثل ابوبکر و عمر ایمان آوردید، الله برای شما کافی است. تهدیدهایی که اینها میکند، اینها به شما نمیرسد الا مگر اگر الله اجازه ندهد و در تقدیرتان نوشته شده نباشد. و هو السمیع العلیم، همان او شنوا و بیناست و داناست. علیم داناست. بارک الله فیکم. که این آیات ها دلالت به من شما میکند که اهل توحید میخواهیم که ایمانمون مثل ایمان صحابه باشد، مثل شاگردان رسول الله صلی الله علیه و سلم باشد. چگونه که رسول الله آموزاندن به صحابگان این گونه باشد، مثل اعتقادمون مثل اعتقاد رسول الله صلی الله علیه و سلم باشد. باید بیاموزیم تا اینکه بفهمیم که الله و رسولش در قرآن و سنت به ما چرا فرض کرده است و چگونه این فرضها فهمیده شد. مثلا چگونه فرض عین، ما کتاب فرض عین را آموخته شدیم، یعنی فرضی که به هر یکی من شما، کودک هستی، بزرگ هستی، به هر یکی من شما، آنهایی که به سن تمیز رسیدن، به بلاغت رسیدن و فرض به بالای آنها شد، خودش را مسلمان میگه این عمل هایی که ما می آموزیم در این کتاب فرض است برای هر یکی من شما، با واجب است که این کارها رو بکنیم. اما کفر بالطاغوت را آیا مثل صحابگان و تابعین و تبع تابعین فهمیدن مدخلی ها؟ نفهمیدن، برای همش گمراه شدن، کافر شدن.
اگر میخواهیم که من شما هم ایمانمون به مثل ایمان صحابگان باشد که تا اینکه ما راه یافته باشیم، باید فرضهایی که الله به سر ما کرده است این رو بیاموزیم و چگونه صحابه ایمان آوردن همین گونه ایمان بیاریم. بارک الله فیکم. و این کتاب بزرگ که فرض عین است به من شما انا همین چیزهایی که ما رو به جنت میبرد، فرضهایی که ما به او دست میزنیم چنگ میزنیم به جنت میبرد میآموزاند. الله اکبر. این فضل نعمت بزرگ است، زیرا که این فرضها رو مثل صحابگان نفهمیدیم و ترک کنندگانش رو حکمش رو مثل صحابگان نبرآوردیم، بارک الله فیکم گمراه میشه. چگونه که اشعری ماتریدی گمراه شد، مدخلی ها گمراه شد، آذری ها گمراه شدند، حزبی ها گمراه شدند و خوارج ها گمراه شدند، ما هم گمراه میشویم. تا اینکه گمراه نشویم باید بیاموزیم، بفهمیم که به این فرض هایی که الله بر بالای بندگانش کرده است چگونه ایمان آوردن صحابگان و چگونه عمل کردن صحابگان، باید همین گونه عمل بکنیم. برای همین شده باید بیاموزیم که الله گفت که فعلم انه لا اله الا الله، بدان بیاموز که نیست معبود بر حق بجز الله، که معبودمون از ما چی تقاضا کرده است و چی چیز را برای ما فرض کرده است، این کتاب برای ما می آموزند باذن الله. اگر هر یکتون این آیات ها را به قدر استطاعت حفظ بکنید و آیات هایی که بعدی می آید، حدیث هایی که می آید حفظ بکنید، کمی کمی پیش از درس بر اومده فهمشتون را بیان بکنید، بهترین می شود. بارک الله فیکم. پس برادران و خواهران موحده، حالا به شما این کتاب مفید را که نامگذاریش نمودم فرض عین از دیدگاه اهل سنت و الجماعه پیشکش می نمایم. این کتاب مفید باذن الله در اساس قرآن و سنت و فهم سلف صالح اعتقاد اهل سنت و الجماعه نوشته شده است و این کتاب به همه طبقه های مردم مفید است، خواه طالب علم عامه و یا کودک بزرگ. اگر طالب علم باشی این رساله مهمترین موضوعهای اعتقادی که از اصل دین است برای تو مختصر می نماید و باب وضو و غسل، صلات و روزه را از مذهب صحیح مختصر بیان می کند که تو می توانی شرحش بدی و یک کتاب درسی بگردانی. اما اگر تو یک انسان عادی باشی این رساله همه فرضهای عینی که دانستنش و عمل نمودنش برای تو ضرور است به تو بیان می نماید. اگر می خواهی که این رساله را به کودکان تعلیم بدهی بهترین برنامه حفظ دینی برای کودکان است. باید بگویم که یکی از برادران بزرگوارم ابو صفیه حفظه الله از من یک چند مراتب خواهش نمود که یک کتاب در بیان فرض عین از نظر اهل سنت تالیف نماییم. الله را شکر که امروز این خواهش برادرم را به جا آوردم و در حقیقت این کتاب مفید را پیشکش شما میگردانیم. بارک الله فیکم. ابو محمد مدنی حفظه الله و غفر له ولوالديه وللمسلمین جمیعا. بارک الله فیکم. امروز درس ما این مقدمه بود، فردا انشالله به دوام کتاب داخل میشویم. سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك و اتوب الیک.